باشید اومدین بچه بعد از مدت ها زیاد. چرا من رو نمیگیرم رو دهنم بمیگم وسط. دوستان اسم فارسی به اینجا، اسم خارجی من به اینجا میاد که برای کسایی که نمیدونن صدای هم زیاد کنم. موزیک صدا رو کمی خوبه الان صدا اوکیه. خب دوستان از این به بعد قراره با این میکروفون ویدیوها رو بگیریم چون اینکه صداها امکان داره خوب نباشه. و خب بچه ها میپرسید موضوع این ویدیو چیه. همونطور که از کاور معلوم بوده اومدیم دیس بدیم دیگه. دیس داریم چون از اونجایی که خز و خیلا زیادن. خب چرا از اونجایی که خز و خیلا زیادن اومدم کمک رسولی واکس کرم دیگه. اومدم در کن حاجی دهن سرویسی شارژ تموم کرد. The Bluetooth device is ready to pair. صدا دارید؟ آره. از اینجا که خز و خیلا زیادن خب اومدم کمک رسولی واکس لایف های مختلف رو تست کنیم. هیچ کمکی به شما نمیکنه احساس میکنم چون یه ویدیوی البته زیاد بودم بقیه‌شون رو حذف کردم چون اینکه دوست نداشتی دیگه. خلاصه براتون بگم اومدم با کمک رسولی واکس کنم خز و خیلا از اونجا حاجی چارج نداره اینا. از اونجایی که خز و خیلا زیادن اومدم کمکش کنم. 500 بار گفتم. بعد اومدیم سراغ خاله شهاب. خاله شهاب اونجایی که اصلا ویدیوهای کوتاه براش کافی نیست. ویدیوهای کوتاه می‌بینید میگم کوتاه براش کافی نیست. باید ویدیوهای بلند بریم سراغش عزیزی دارم. خب بچه ها بریم سراغ ویدیو. شما میگه مردونگی به چیه؟ من میگم به سیبیل نیست به یه چی دیگه است. اونو تو کامنت ها بهم بگید. حتما کامنت کنید و حتما کامنت کنید. فکر کنم به یه چیزی. حالا خودتون نگاه کنید. خودت میدونی به چی دیگه داشت بنده. خب ویدیو کامنت من رو سفر من نیستم. خب این سراغ بعدیش کدومه؟ بعدیش بچه ها پایان نیم کدوم وایسید بابا یکی ذخیره کردم که میخواستم آنه بریم بعدش رو ببینیم. بچه ها استعدادی بولینگ هم نداره. شهاب جان تو باید با یه جای دیگه نه توپو مینداختی. والا دست آنچنان قدرت نداره. فکر کنم باستن دی کمی قدرت بیشتر داشت. اصلا باستن مینداختی زمین میشکست. حالا خدا رو شکر با باستن ننداخت. مینداخت که دهنمون سرویس بود. باید شهرداری میرفت اونجا رو درست میکرد. یاد عباس درست هم مگه میشد. اقدر باستنش خونده است که این چیه. خب آقای احمدی بریم سراغ اصل مطلب. برای شیر پسرمون اومدیم خواستگاری دختر خانم. والا که شما باید خب براش شوهر بیاد نه اینکه خودش بره خواستگاری. میدونی چی میگم؟ میدونی؟ بله من دخترم قلب گنده‌ای داره. پاک حمیده جان خب دختر گلم بگو ببینم از چیه پسرمو خوشش میاد؟ از مردونگیش از باستنش معلومه از باستن دیگه کجاش مرده. نگاه میکنی
منمش از ابهتش. خب دخترم اینجوری بود که بابا اینجوری بود که چه کوی داری میخوری عزیزم بریم خونه میتونم اینا برم. شرطی که نداری برای ازدواج؟ نه پدر جان فول آپشنه. مخصوصا باستن رو نگفتی باستن پس هر سومات برن تو اتاق صحبتاشونو بکنن دیگه. والا حمیده که به نظر دوماده. من شعر میخوام وقتی دو تا زن میخوام با هم ازدواج کنم. نه میونت این طوری چرا من شرط دارم دنتل بلیچ برای درست کنید. The Bluetooth device is ready to pair. بهترین کامپوزیت بهترین تبلیغات همه کار انجام اون میدن. خیلی به این تبلیغ برای میدم اونجا تو تهرانه. را بلازم شب زن گرم. حالا به این آخرش دقت نکن. شب زن گرم. خدا زن واقعا چرا میگم بیرون بریم گالری دوباره. بریم اینجا نیم چی گویی میخوره دوباره. شهاب چه بودی؟ با لباس دختر رو نمیری؟ پاتی؟ داشت زنان دیگه صورتی نمیبوشن عجیبه. شهاب رفته پاتی. ای خدا نمیدونم باید چی بگم. بریم بیا یه بازی کنیم. چه بازی؟ من چشم میذارم تو قایم شو. 2 3 شادی البته زن با اون هیکل که داره بیچاره اون داره در حق ظلم میشه بعد داره کجا قایم میشه؟ یکی رو به من میگه. شهابم تو کوره کجاست؟ شادی رفته بین اون باستن قایم شده. قد گنده شادی خودش باستنش چقدر نی این باستنش انقدره. داداش من بعضی چیاش هم کلیپاشو دیدم تبلیغ باستن میکنه داداش. از آجی مرد که نیازی به یالا خودش من شادی نمیتونم پیدا کنم. تو کامنت ها بهم بگین کجاست شادی. شادی کجا رفتی شادی؟ قد باستنش گنده است نمیتونی بینش. والا من سابسکرایب که یوتیوب کار نمیکنه. برم کن آتش بابا خفگی گرفتش. با اجازه من یه دقیقه زن بزنم عشقم بیا تو منو بعدش ببر. والا خدا شانس بده ما خفگی گیرمون بیفته. خب الان اینجا نیستیم اون دنیایی ولی خفگی گرفتش داره که چی کار میکنی؟ عشقم بیا خدا عشقم بزن بیا. عشقش خودش عشق بعضی هست. گنده این محلیه. الو خودش معلومه. من لازم ما تصویر قدری اندازم داره ما لازم بسکر اگه یکی ناموس منو گرفته باشه چیکارش کنم؟ با قلیان بزن تو سرش. تو خودت ناموس بعضی یا 1 دم به دم باش باشم. 2 داداش او پشت دارن با هم جنگ میکنن. شب بله تو کامنت رو هم بگی چی کار بکنم بزنم ببرانش. حتما تو کامنت رو بگی با دوزده داره میبره. خب شهاب آقا یه لحظه وایسید کامنت ها رو ببینم چی گفتن تو کامنت ها. یه دقیقه وایسا نبره تو رو قرآن نبره. یه دقیقه ببینم کامنت ها چی گفتن. شلوارمو بکشم سرش. چجور میخوای شلوار تو بگه؟ البته بکش ببینیم هی داری
خندم میگیره از این دختر بازی. تو بگو. گفت چی؟ دو شلوارمو بکشم سرش. سه تو بگو. من میگم هیچ گاهی نخوری. بذار ببرنش از دستت راحت شه. بریم سراغ اون بود بابا. این بریم سراغ یه بار نشد این با باستن نیاد تو ویدیو. خودشون داره خودشون مسخره میکنن. عکس از باستنش گرفته. با چه جذابی. شهاب قبلی مرد. نه یه مدتی رو دنبال بازدهی و دنبال کننده بودم، حتی به قیمت آبروی خودم. بازدهی این شهابی نیست که هر دقیقه این جلف بازی رو خودش در بیاره و این کارا رو کنه. داشت فولاد حاجایی که میدونیم هنوز هم هست. اینا همه شخصیت من نبودش و الان دیدم این همه من دنبال کننده دارم، این همه تبلیغات بهم میدن، این همه مردم منو دوست دارن. و چه حسابی با من این کارا رو کنم؟ هرچی ازم قبلا دیدین خود واقعی من نبود. دیدم کامنت ها تو مردی، تو مرد نیستی، تو اینطوری. دیدم واقعا دارین به من توهین میکنین. هیچ کدوم از کلیپ‌ها من پاک نمی‌کنم که شما میخوام این این شهاب چی بود و این شهاب جدید الان چیه؟ شخصیت واقعیم بدون ادا، بدون جلف داشت والا قبل و بعد همون بودی که بودی هست. بازی کردن و آبروی خودم اینطوری بیشتر بردن. این بوس برای مادرم، این بوس برای فالوورزم، این بوس هم برای شادی. قبل از اینکه بخوام برم می‌خواستم بهتون قبقبم کلینیک اصل جدید انجام دادم. اینجا هم تبلیغ. خب دوستان اینم بود از این ویدیو. امیدوارم که لذت کافی ازش برده باشید. بچه‌ها میدونید چرا این ویدیو رو گرفتم؟ چون که خاله شهاب بچه یه لحظه من معذرت میخوام. دوستان معذرت میخوام، یه لحظه واقعا معذرت میخوام. بچه‌ها برای کسایی که نمیشناسن من کانالم 3-4 تا ایده داشته، زیاد بوده. یه بار دیست شروع کردیم، دوباره قطعش کردیم کنم دیگه اسم به بعد دیسته اسم خاله شهاب. بعد راسی خاله شهاب چه خاله شهلا بذاریم اسمشو. آره خاله شهلا. بچه هم نگوید مثل اون بهرام نمیدونم کی بود با ارشیان. نگوید علفی برا خودت بری اینجا دو تا خط بندازی. خب The Bluetooth device is ready to pair. بگی ماتین اومد منو زد آتا فردا نیای. فردا پس فردا نیای اسکول. بعد بچه من گفتم 50 تا سابسکرایب بگیریم حتما داداش کوچیکم نشوندم که الان دم داره میخواد بیا تو اتاق کوچولو هنوز بزنم نمیشه. خب سامون اینم بود از این ویدیو. حتما لایک کنید، ساب کنید، زنگوله رو بزنید که هر موقع از این ویدیو گذاشتم بیاد من بیاد. دوستان خیلی رو نگه کنید.